دوستای عزیز سلام، وقت شما بخیر. امیدوار هستم هر کجایی که هستین جور و صحتمند و سرحال باشین. دوستان نهایت عزیز، امروز میخواستم چند خبری را در مورد اقامت که دیگه اواخر خیلی ها در دنیای مجازی هم انعکاس پیدا کرده و در بین مهاجرین افغانستانی در ایران هم دست به دست میشه. دوستای عزیز، راجع به اقامت 1 ساله، 3 ساله و 5 ساله و 7 ساله هست که یکی از نماینده های مجلس در این اواخر اعلان کرد که ما برای افغان ها اقامت از 1 سال الی 7 سال میدیم. من میخواستم نظر خود را، نظر به تجربه ها و شواهد برای شما دوستان عزیز ارائه بکنم. دوستای عزیز، همچون چیزی اصلا امکان پذیر در شرایط فعلی نیست. به چند دلیل. دلیل اولی است که متاسفانه در این اواخر انسداد مرزی در مرزها به شدت جریان یافته، یعنی که دیوارهای ایجاد میشه که بلندیش 4 متر و طولش هم بیشتر از 100 متر است و در حال جور شدن هست بین مرز افغانستان و ایران. دلیل دومش هم ما میتونیم بگوییم که متاسفانه مهاجر ستیزی در بین مردم ایران همه روزه به شدت افزایش میابه. ما شاهد از این هستیم که هر روز در قریجات مختلف، در استانهای مختلف بنرها و تابلوهای نصب میشه که مهاجرین هر چیز زودتر باید این قریه را، این دهات را و یا این شهرستان را ترک بگوید و در غیر صورت با اونا برخورد قانونی صورت میگیره. دلیل دیگر دوستایی است که قبلنها برای کسایی که خانوم ایرانی داشت و یا طفلی که مادر ایرانی داشت، پدرش افغان بود، برای اطفال شناسنامه از طرف ایران صادر میشد، یعنی برای او کسا شناسنامه میداد با عنوان یک ایرانی. ولی متاسفانه این روند مدتی تقریبا 1 سال بیشتر میشه که این روند هم مکمل توقف یافته، یعنی که اگر همچون اتفاق بیفته که مادر ایرانی باشد و پدر افغان، برای طفل شناسنامه داده نمیشه. و مسئله دیگه ای بود که شناسنامه برای فامیل ها و فرزندان مدافعین حرم، کسایی که در راه مدافع با در حرم جانهایشان از دست داده بود و یا جنگ هایی که ایران خودشان سازماندهی میکرد، افغان هایی که در او جنگ ها جان خود را از دست میداد، برای فامیل و خانواده های اشخاص یک امتیازات ویژه در نظر میگرفت، حتی برای زنها شناسنامه ایرانی میداد که متاسفانه مدتی طولانی میشه که روند مکمل توقف یافته. دلیل از اینکه این نماینده محترم آمد همچون چیز را در پارلمان کشور ایران ارائه کرد چیه هست؟ به دلیل از اینکه در اون زمان اگر شما یادتان باشد، مسئله سید مهدی به شدت سر صدا ایجاد کرده بود. حتی کشورهایی که دنبال فرصت بودن که یک شکاف بزرگ را بین دو ملت ایجاد بکنم، بین ملت افغانستان و ایران، از این استفاده میکرد و این تصویر و این ویدیوی دلخراش دست به دست میشود و تفسیرهای خیلی زیادی در مورد صورت میگرفت. و این نماینده محترم و یک تکنیک را استفاده کرد، آمد گفت که ما برای افغانها اقامت 1 سال الی 7 سال میدیم که تا جای را موفق هم شد و این سرصدا ها مکمل فروکش کرد، یعنی کم شد خیلی زیاد. و دوستای عزیز، مسئله دیگه ای هست که بعضی شکاف های دیگه هم که اخطار هایی که از طرف مقامات افغان برای ایرانی ها صادر می شد و در دنیای مجازی از برخورد خشین با مهاجرین غیر مجازی افغان در ایران صحبت می شد و همچون موارد دیگه در ایران سرصدا، در دنیای مجازی سرصدا ایجاد کرده بود که ایران تقریبا مخالف با حقوق و موازین انسانی در حرکت است. به او دلیل این نماینده محترم آمد همچون گبر زد تا این موارد همه چیزش فروکش بکنه. و این شاید دفعه اولش نیست، اگه چندین وقتهای دیگه هم بوده که همچون چیز در
پارلمان و یا مجلس ایران ارائه شده که بیاین با یک شرایط ویژه برای افغان ها همچین اقامت را بدیم، ولی متاسفانه همچون چیزی تحقق نیفته، به دلیل اینکه هیچ نماینده و هیچ پارلمان نمیخواد خود را تقابل بکنه با ملت ایران و فعلا مهاجر ستیزی در بین ملت ایران به شدت افزایش یافته. هر نماینده هر پارلمانی هر امو دوره را میگم البته اگر بخواد این قانون را تطبیق بکنه تقریبا در تقابل است با ملت ایران، یعنی ملت ایران تا آخری عمری و اشخاص اونا را نفرین خواد کرد و از اونا به بدی یاد خواد کرد. دوستای عزیز، شمایی که امیدوار شدین و برای ما پیام های مکرر روان میکنین، حتی زنگ میزنه دوستو کمی شیوه زیر برای ما بگوین، اگر شما متوجه باشین و سری هم بزنین در هر ویدیویی که ببینین فقط میگه همچون چیزی و هیچ نوع مثلا شیویش که چی قسم چی کسا برای چی وقت شروع میشه اصلا هیچ چیزی نیست، هیچ چیزی نیست، فقط گفته که اقامت میته خلاص و همچون چیزی صورت نخواد گرفت. دوستایی که امیدوار شده امیدوار نباشین، دیگه ای فقط یک در حد یک گپ بود خلاص. دیگه دوستای عزیز، خواستم یه چیز را با دوستای خود شریک بسازم و کسایی که امیدوار بودن متاسفانه اونا را برشان بفهمانم که کشور ایران فقط یک سیاستی است برای خاموش ساختن یک وضعیت خرابی که فعلا پیش آمده، هیچ گونه گپ دیگه نیست و شما هم امیدوار نباشید. زنده و سلامت باشین دوستای عزیز، تا گزارش دیگه و ویدیوی دیگه شما رو به خداوند کریم رحم می‌سپارم. تا درود دیگر، بدرود.